سلام، دستتون شاد باشه. من غزاله هستم. به کانال یوتیوب مارما موومنت خوش اومدید. در این سری ویدیوهای آموزشی قرار هست با هم آسانه‌های یوگا رو از پایه قدم به قدم یاد بگیریم و از مسیر زیبای یوگا لذت ببریم. امروز قرار هست با هم وضعیت سیتو باندا ساروانگاسانا رو یاد بگیریم که از آسانه‌های خوب خم به پشت هستش. این آسانا فواید زیادی بر روی بدن و ذهن داره و اندامهای زیادی رو تحت تاثیر خودش قرار میده. با فشاری که بر روی گردن و گلو میاره باعث تحریک غده تیروئید و تنظیم فعالیت اون میشه. بر روی ارگانهای داخل شکم اثر میذاره و باعث بهبود گوارش میشه. همچنین این آسانا باعث باز شدن قفسه سینه و بالا رفتن ظرفیت تنفسی میشه. همچنین به باز شدن چاکرای قلب هم کمک میکنه. این آسانا باعث انعطاف ستون فقرات و تقویت عضلات پشت کمر و پاها میشه و اگر به درستی انجام بشه برای دردهای گردن و کمر بسیار مفید هستش. توجه داشته باشیم که اگر در ناحیه زانو، لگن، ستون فقرات، گردن و شانه آسیب، جراحت یا ناراحتی وجود داره، در اندامهای داخل شکم مشکل خاصی هستش، دارای فشار خون نامنظم هستید، حتما قبل از انجام تمرینات با پزشک مشورت داشته باشید و تمرینات رو آگاهانه و با صدای بدن انجام بدید. همینطور خانم‌های باردار هم خوب هستش که تمرینات رو زیر نظر مربی بارداری انجام بدن. برای تمرینات امروز میتونیم در کنارمون آجر یوگا، کوسن یا پتویی داشته باشیم که اگر نیازمون شد برای اصلاح وضعیت ازشون استفاده کنیم. بریم که با هم تمرینات امروز رو شروع کنیم. این وضعیت در زبان سانسکریت بهش سیتو باندا ساروانگاسانا گفته میشه. به معنی وضعیت پل یا بریج پوز. سیتو به معنی پل هستش، باندا به معنی قفل که در اینجا به معنی ساختاره و ساروانگا به معنی تمام بدن و آسانا هم به معنی وضعیت. در واقع توی این آسانا بدن ما شبیه یک پلی قوس پیدا کرده، روی شانه ها، کف پا و پاشنه پا تکیه کرده و توی این وضعیت ما با قفل چانه‌ای که داریم جریان افکار آروم میشه. در واقع میتونیم بگیم که این آسانا پل ارتباطی هستش بین جسم و ذهن و در نهایت بعد روحانی. ما به چند شیوه میتونیم این وضعیت رو اصلاح کنیم و یا خودمون رو به چالش بکشیم. برای شروع این آسانا ابتدا به پشت دراز میکشیم. خیلی خوب هستش که برای اینکه به پشت بخوابیم از پهلو پایین بریم که به کمرمون فشار زیادی وارد نشه. ولی اگر قدرت کافی در عضلات کور داریم میتونیم از پشت هم ستون فقراتمون رو آروم روی زمین قرار بدیم. پس آهسته دراز میکشیم. خب خودمون رو به سمت زمین رها میکنیم. تو این وضعیت پاهامون خم باشه، کف پاها زمین باشه، پشتمون راحت روی زمین باشه، سر، گردن آروم و ریلکس باشن. اگر احساس میکنین که به گردنتون تو این وضعیت فشار میاد میتونین زیر سرتون رو به کمک پتو یا کوسن پر بکنید که تو این وضعیت آرومتر باشید. خب آگاهیمون رو میبریم به سمت پاهامون. فاصله پاهامون رو تنظیم میکنیم. فاصله پاها از همدیگه به اندازه عرض لگن، عرض مفصل رانها هستش. توی این وضعیت پاشنه پاها نزدیک بدن هستش. بعد فاصله رو طوری تنظیم کنیم که وقتی خودمون رو به سمت بالا بردیم، لگن بالا کشید، زانو درست بالای قوزک پا باشه. اگر پاشنه پا خیلی به بدن نزدیک بشه، به باسن بچسبه، ممکنه وقتی رفتیم بالا زانو از مچ پا بزنه جلوتر
که خب این به خصوص برای افرادی که مبتدی هستن ممکنه باعث ایجاد ناراحتی کنه، به زانو فشار زیادی وارد بکنه. پس فاصله پاها تا بدن طوری تنظیم بشه که زانو بالای قوزک پا باشه. آگاهیمون رو میبریم به سمت انگشتان پا. انگشتان پا کشیده شده به سمت عقب. با پامون توی زمین ریشه میکنیم. پاهامون رو اکتیو میکنیم. زانوهامون جهتشون به سمت جلو هستش. به سمت داخل یا خارج منحرف نشدن. پاها موازی همدیگه هستن. پاهامون اکتیو، با پامون توی زمین ریشه میکنیم. توجهمون رو میبریم به سمت دستامون صاف کنار بدن هست. شانه ها روی زمینه، انگشتا کشیده شده به سمت عقب. به این فکر کنیم که بازوهامون رو میخوایم به سمت بیرون بچرخونیم. با لبه بیرونی بازوها زمین رو فشار بدیم که کمکمون کنه به باز شدن قفسه سینه. وقتی که بازوهامون به سمت بیرون میچرخه، سینه راحت تر باز میشه. حالا میخوایم تمرینمون رو شروع کنیم. خیلی خوب هستش که تمرینمون به کمک آجر یوگا شروع بشه. وضعیت رو با کمک یک آجر یوگا شروع میکنیم. آجرمون رو زیر باسنمون تو ناحیه‌ای که یک استخوان سه‌گوش پهن هستش قرار میدیم که به مهرهای کمرمون فشار وارد نشه. وضعیت نفس میکشیم. با پامون تو زمین ریشه کردیم. سینمون باز هستش. شانه ها روی زمین مستقر شدن. پاهامون اکتیوه. دم میگیریم. بازدم. تنش هایی که تو بدن احساس میکنیم به سمت زمین رها میکنیم. دم. بازدم. نگاه کنیم ببینیم تو این وضعیت چه حسی داریم. برای خیلی از افراد همین ارتفاع هم زیاد هسته. شاید به بدنشون فشار زیادی وارد بشه. اگر احساس کردی توی این مرحله راحت هستی میتونی ارتفاع آجر تو بیشتر کنی، ولی اگر بهت فشار زیادی وارد میشد همین مرحله کافی هستش. آجرم رو یه مرحله میچرخونم، ارتفاعشو بالا میبرم. ببینم توی این مرحله چه حسی دارم. دم. بازدم. اگر با این ارتفاع هم راحت بودم میتونم ارتفاع آجرم رو بیشتر کنم. آجرت قشنگ روی زمین باشه که از زیر تنت خارج نشه. توی این وضعیت نفس میکشیم. پاهامون توی زمین ریشه میکنیم. قفسه سینه باز هست. چانه رو قفل کردیم. دم. بازدم. برای برگشت آروم آروم ارتفاع آجر رو کم میکنیم. سپس راحت دراز میکشیم. اگر تمرین با آجر برای ما راحت بود، میتونیم تمرینمون رو بدون کمک آجر ادامه بدیم. برای خیلی از افراد تمرین با آجر هم مشکل هستش. پس تا مدتی تمریناتشون رو با آجر ادامه میدن تا به مرور زمان انعطافشون که رفت بالاتر بتونن تمریناتشون رو عمیق‌تر انجام بدن. حالا اگر خواستیم تمرینمون بدون کمک آجر ادامه بدیم، به پشتمون دراز کشیدیم. پاهامون خم هستش، کف پاها زمین. فاصله پاها رو تنظیم میکنیم. پاهامون موازی هم دیگه به فاصله عرض لگن. زانو بالای قوزک. با پاها توی زمین ریشه کن. پاهاتو اکتیو کن. دستات کنار بدن. جهت انگشتان به سمت ته مت. بازوها به سمت بیرون. شانه ها رو رول کنیم به سمت عقب و پایین. با دستامون و شانه ها زمین رو فشار میدیم. سینمون رو باز میکنیم. از اینجا قرار هستش که ابتدا باسن از زمین جدا شه. سپس مهرهای کمرمون از پایین ترین مهره دونه دونه از زمین جدا شن و در نهایت سینمون رو بکشیم به سمت بالا. پس یک دم میگیریم. باسن رو از زمین جدا میکنیم. لگنمون رو میکشیم به سمت بالا. مهرهای پایین کمر، وسط کمر و در نهایت مهره‌های بالایی رو میکشیم و سینمون رو میکشیم به سمت سقف.
اجازه ندیم زانوهامون از همدیگه دور بشن. پاها موازی همدیگه، پاها اکتیو هستش. تو این وضعیت عضلات چهار سر، سرینی، عضلات کور همگی فعال هستن. اگر عضلاتمون رو شل نگه داریم به ستون فقرات فشار زیادی وارد میشه. عضلاتمون اکتیو. چانمون رو به سمت گودی گردنمون نزدیک میکنیم. چانه قفل شده، برای همین برای کسانی که مشکلات تیروئید دارن، کمکار یا پرکار، خیلی مفید هستش، باعث تنظیم فعالیت این غده میشه. نفس میکشیم، دم، بازدم. برای برگشت از بالاترین مهره شروع میکنیم. آهسته مهره‌های بالا، میانی و در نهایت مهره‌های پایینی رو میاریم به سمت زمین. میتونیم برای استراحت از آجر یوگا کمک بگیریم. یک آجر پشتمون قرار بدیم و روی آجر استراحت کنیم. تو این وضعیت ما همچنین میتونیم به جای اینکه کف دستامون رو روی زمین قرار بدیم، میتونیم در پشت بدنمون تو همدیگه قلاب کنیم. به این شکل که با پامون تو زمین ریشه کردیم، شانه ها رول شده، سینه باز، شانه ها روی زمین مستقر، دم میگیریم، خودمون رو از باسن میکشیم به سمت بالا، مهره هامون رو دونه دونه به سمت بالا میبریم، سینمون رو باز میکنیم. حالا اگر راحت بودیم میتونیم انگشتان دستمون رو تو هم دیگه قلاب کنیم. با دستا زمین رو فشار میدیم، خودمون رو بالاتر میکشیم. دم، بازدم. همچنین ما میتونیم اگر انعطافمون اجازه داد با دستامون پاشنه پا یا قوزک پامون رو بگیریم، به شرط اینکه انعطافمون اجازه بده و زانومون به این شکل جلو نزنه. باید سینمون رو بالاتر بکشیم، اجازه ندیم زانومون جلو بزنه. دم و بازدم جاری، اجازه نده زانوهات از هم دیگه دور بشن. با پا تو زمین ریشه کردی، دم، بازدم. برگشت، آروم آروم مهره به مهره از بالا برمیگردیم. زیر ما میتونیم یک آجر قرار بدیم و روش استراحت کنیم. توی وضعیت بریج پوز ما هم میتونیم از دستامون به عنوان ساپورت استفاده بکنیم و هم از آجر یوگا. از دستامون به این شکل میتونیم کمک بگیریم که وقتی رفتیم تو وضعیت بریج پوز دستامون رو خم بکنیم، با دستامون پشتمون رو نگه داریم به این شکل که انگشتان نشست به سمت پهلوها باشه، بقیه انگشتان به سمت مهره‌های کمر. یادمون باشه که انگشتان نشستمون به سمت مهره‌های کمر نباشن چون احتمال آسیب وجود داره. پس با دستامون پشتمون رو نگه می‌داریم. توی این وضعیت تمرکز بیشتر روی انعطاف هستش تا قدرت، چون وقتی که دستامون روی زمین هستش نیاز داریم عضلاتمون رو فعال کنیم، پس به قدرت بیشتری احتیاج داریم. توی این وضعیت هم نرم و آروم نفس میکشیم، دم، بازدم. برای برگشت آهسته دستات رو میذاری زمین، آروم آروم مهره به مهره خودتو میکشی پایین، میتونی روی آجرت استراحت کنی. ما میتونیم برای ساپورت پشتمون از آجر یوگا یا یک بالشتک یا بورسر استفاده بکنیم. من الان آجر یوگا دارم، دراز میکشم، میتونم سرمم روی کوسن یوگا یا یک پتوی و حوله قرار بدم که این وضعیت برام راحت تر باشه. همونطور که اول کلاس گفتیم میتونیم یک آجر زیر باسن قسمت استخوان پهن قرار بدیم. این ارتفاع آجر بستگی به انعطاف ما داره که ما تو چه حالتی راحت تر هستیم. میتونیم زیر کتفامون هم یک آجر با ارتفاع کمتر قرار بدیم که تو این وضعیت راحت تر باشیم.
حالا به جای آجر میتونید از یک بالشتک یا بولستر هم استفاده بکنید و توی این وضعیت بتونیم راحت تر نفس بکشیم. یادمون باشه که تو وضعیت بریج پوز پاهامون باید کاملا اکتیو و فعال باشه. گاهی این موضوع رو فراموش میکنیم و آگاهی از روی پاها برداشته میشه. برای این کار میتونیم از آجر یوگا کمک بگیریم. یک آجر در بین زانوهامون قرار میدیم. پهنای آجرمون بستگی به عرض لگن داره. بین زانوهامون آجرمون رو قرار میدیم. با پاهامون تو زمین ریشه میکنیم. شانه ها رو میچرخونیم. سینه رو باز میکنیم. خودمون رو میکشیم بالا. میایم تو وضعیت بریج پوز. توی این وضعیت عضلات چهارسر سرینی فعال هستن. با داخل پاهامون آجرمون رو فشار میدیم. این تمرین خیلی برای کسانی که مشکلات آرتروز دارن مفید هستش. دم، باز، دم. آروم برمیگردیم. دراز میکشیم. همینطور اگر دیدیم که پنجه پاهامون به سمت بیرون میچرخه، پاهامون منحرف میشه، میتونیم آجرمون رو در بین مچ پاهامون قرار بدیم. حالا اگر 2 تا آجر داری میتونی دومیش رو هم در بین زانوهات قرار بدی. دوباره بری بالا. بریج پوز. نفس میکشیم. دم، باز، دم. عضلات پا کاملا اکتیو و فعال هستن. آروم آروم برمیگردیم. خب اگر ما با وضعیت بریج پوز راحت بودیم میتونیم خودمون رو به چالش بکشیم. میتونیم 2 تا آجر برداریم و از زیر کف پاهامون قرار بدیم. دوباره فاصله پاهامون رو تنظیم میکنیم. حالا دم میگیریم. خودمون رو میکشیم به سمت بالا. این وضعیت نیازمند قدرت و انعطاف بیشتری هستش برای اینکه خودمون رو بالا بکشیم. زانومون جلو نزنه. سینه رو باز کن. دم، باز، دم. پاها اکتیو و فعال هستن. میتونی از یک آجر دیگه هم استفاده بکنی. بین پاهات قرار بدی که تو این وضعیت پاهاتو اکتیو نگه داری. دم، باز، دم. آروم آروم برمیگردیم. به طور کلی وقتی که آجر بین پاهامون قرار میگیره ما به فشار بیشتری تو پاهامون نیاز داریم تا خودمون رو بالا بکشیم. خیلی خوب. از تنوعات این آسانا میتونیم وقتی که وارد وضعیت بریج پوز شدیم یک پامون رو صاف به سمت بالا بکشیم. چه کار میکنیم؟ دم میگیریم، لگن بالا، مهرهای کمرمون رو جدا میکنیم. میخوایم پای چپمون رو ببریم بالا. وزنمون رو روی پای راست میندازیم. با فشار پامون پای مخالف رو میکشیم به سمت بالا. لگن بالا، لگن پایین نیفته. لگن بالا، سینه بالا. دم و باز دم، جاری. دم، باز دم. آروم پات رو خم میکنی. مهرات رو دونه دونه برمیگردونی روی زمین قرار میدی. اگر با این وضعیت راحت بودی دوست داشتی چالشی ترش کنی میتونی زیر پای روی زمینیت آجر قرار بدی. میتونی ابتدا زیر هر 2 تا پات آجر باشه. وارد وضعیت بریج بشی. حالا خواستی چالشیش کنی. یک پات رو بالا میبری. زانو جلو نزنه. دم، باز دم. آروم برمیگردی. مهره به مهره میایم پایین و دراز میکشیم. همچنین از دیگر تنوعات این آسانا این هستش که ما میتونیم پاهامون رو صاف به سمت جلو بکشیم.
میتونیم ابتدا وارد وضعیت بریج بشیم. میتونیم از دستامون کمک بگیریم، بیاریم پشتمون. حالا آروم آروم پامون رو صاف بکشیم به سمت جلو. کف پامون رو به سمت پایین بکشیم، انگشتان به سمت ته مت، سینه باز، دم، باز دم، دم، باز دم. آروم آروم پاهات رو برگردون. دستاتو روی زمین بذار. دراز بکش. بسیار عالی. یادمون باشه مثل همیشه تمرینات رو با صدای بدن و آگاهانه انجام بدیم. هر جا نیاز دونستیم وضعیت رو بر خودمون اصلاح کنیم و از ساپورت کمک بگیریم. انجام منظم این تمرین به مرور زمان انعطاف ستون فقرات رو بالا میبره، باعث جاری شدن انرژی در بدن میشه و به رهایی تنش‌ها و استرس‌ها در بدن کمک بسیاری میکنه. امیدوارم آموزش امروز براتون مفید بوده باشه. خیلی خوشحال میشم که این کانال رو سابسکرایب داشته باشید و اگر سوال و نظر و پیشنهادی بود حتما به صورت کامنت زیر ویدیو قرار بدید. عشق و سپاس. نماسته.